سلام علیکم. سلام علیکم. خیر شما آمدید. سلامت باشید. خسته نباشید رئیس. خوب هستید؟ زنده باشید. سلام. به برنامه مهمانی آزادی از رادیو آزادی خوش آمدید. در مهمانی ما قرار دارند تاج‌الدین پیرزاده رئیس ریاست تاجیک صادرات بانک. جناب پیرزاده خوش آمدید به این صحبت. تشکر زیاد که وقت گفتید برای صحبت. جناب پیرزاده شما در نشست اخیر مطبوعاتی اعلان داشتید که آخران دیدن مردم را برمیگردانید. آیا در شرایط فعلی توان مالی این اقدام را دارید و وضع تاجیک صادرات بانک را در حال حاضر چگونه ارزیابی میکنید؟ بسیار سوالی خوب، سوالی که مردم همه این انتظار است که از ما چی جواب گوییم. در حقیقت امروز تاجیک صادرات بانک در یک وضعیت بهتر قرار دارد. شما از وضع مالیوی پیشینه ما خبردار هستید. در 7 ماهی که شما در سکوت نوشتید، سکوت نبود ولی مدیریت موقتی بود با نظر داشت آن که پرابلم های دادن پول نقد به مردم پیدا شد و امروز وضعیت مالی را ما در صحبت پیشین در بریفینگی که با ژورنالیست‌ها کردیم گفتیم علاقه که وضعیت صادرات بانک نسبت به آخر سال گذشته خیلی بهبود شده است. با نظر داشت قرار حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری پیشوای ملت ماه دکبر سال 2016 دستگیری مالیوی از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان با بانک‌های نظام ساز شده گذشت و ما نیز از این کمک دستگیری یافتیم و امروز شرایط مالیوی بانک خوب است ولی آن مبلغ‌هایی که از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان جدا شد بسنده نبود که همه آن مشکلایی که ما داشتیم نسبت به دادن مبلغی امانتگزاران حل نمیشد. یعنی 60% رو میپوشوند و باقی باید ما کار کنیم، باقی ما باید از حساب قرض ها گردانیم، از حساب فروش اموال کنیم و این ما با موفقیت کرده ایستادیم. در این زمان کمتر مبلغی که با رای پرداخت پذیری جاری را نگاه داریم ما داریم و چقدری که من گفتم زیاد از 65% امانتگزارا مبلغشون گرفتن و دیگران باشد دوره به دوره موافق جدول گرفته ایستادن. جناب پیرزاده اما سبب سقوط یا به اصطلاح مفلس شوی در 7 ماه پیش در چی بود؟ آیا شما با این عقیده راضی هستید که مفلس شدن بانک صنعی بود و در نتیجه رقابت ناسالم به میان آمد؟ بسیار سوال خوب است. کلمه مفلس شوی یا اینکه سقوط بانک، البته مسئله صنعی گفتن همه اون تجارت میگذار تجارت بانکی باشد غیر بانکی باشد صنعی هم هست، گپی صنعی وجود دارد ولی در اینجا یک چند پرابلم های دیگر است که ما باید گفتن من در کار است. این پرابلم های بانکی از سال 2008 اینجا سر شدن و سال 2008 ما اینا به خوبی گذاشتیم چون که دولت خورد است، بانک ها خورد است، نه اونقدر تاثیر کلان رسوند ولی بحران های بعدی تاثیرش زیادتر رسوند از اونجا به تاجیک صادرات بانک و نسبت صنعی بودن بود. بعضی کارهایی که در دوره پیش از مدیریت موقتی ما دستگیر کردیم یک گروه آدم را که با کارت های پرداختی تاجیک صادرات بانک گویا مبلغ نمیگیرن لیکن در جیبی اونها دیگه کارت بود، مثلا کارت های بانک های دیگه ولی bayrak گرفته برآمدن نزد بانک اومدن که بیاین در بانک واریز شویم مبلغ همون گیریم و بانک مفلس میشه دیگه اینا بودن صنعی گپو. من بیشتر مثال میارم که در آخری سال 2015 اگر از ماه سپتامبر این کار شروع شده باشد تا ماه فوریه سال 2016 تقریبا از کارت های پرداختی ما 110 میلیون سومانی مردم گرفت. ما زیاده از 2 میلیارد
سومونی در سال 2015 بانکماتمون رو پر کردیم. این خیلی پولی کلان است، پولی نقدی که مردم هر روز میگرفتن و این هم یک نشانه‌ای است که اژیوتاژ گویم میشود و طور سنی تشکیل کردن است که مردم اومده پول نقد گرفتن، پرداخت پذیری پایان رفت، پول نقد از بین رفت. این یک مسئله بود. دوم ما از حساب امانت‌های مردم از سپتامبر 2015 و فوریه 16 تقریبا 35-40 میلیون دلار مردم رو برگردوندیم. اینا هم سببش در اون است که بعضی مردم وهمه ساختن که بانک ها از بانک بین میرود، از اون جمله صادرات بانک پولاتو نگیرین. این هم یک بعضی آدما ساختکاری کردن و این بود که وضعیت بدتر شد و در سال 2016 وضع مالیوی تا آخر سال 2016 پرداخت پذیری به 3-4% پایین رفت. ببینین چون شما خودتون هم میگین اژیوتاژ یا همون بی‌بنده‌باری که واقعا تشکیل شده بود، هدف چی بود؟ هدف کاملا از میدان به اصطلاح تجارت یا بانک دور کردن جناب پیرزاده بود یا کاملا از بین بردن تاجیک صادرات بانک؟ وقتی که در بازار می روید حتما رقیب کوشش میکند که در پهلوش کسی به خطر نباشد. بگذار که بازار مالی است، بگذار که بازار بانکی است، بگذار که در بازار میوه فروشی است. وقتی شما میره در بازار می نشینید میفروشید، کوشش میکنید که راه یافته محصولات خودتان فروشید، دیگران نتوانند که کار کرده توانند. ولی رقابت باید سالم باشد. باید خدمت رسانی خوب کنید، باید کارتای خوب برید، باید خدمت رسانی در تمام دنیا شود. ما مثلا فقط از کارت ها زیاده از 30% کارت های ویزا با ما تعلق دارد و ما اساس گذاری کارت ویزا هستیم که پیشینه رهبر بانک ملی گفتند که شما کاری دولت کرده استادید. به جای بانک دولتی شما یک فونکسیون کاری امانت بانک اجرا کرده است که مردم با معاش تامین کرده است. مردم آموزان داشته که تمام نفقه خورا با واسطه کارت ما میگیرند. وزارت‌های قدرتی و وزارت‌های دیگر با کارت‌های ما کار میکنند، چون که در تمام دنیا کار میکرد. مثلا امروز سامانی معاش میگیرید، سامانش با کارت سامانش میرفت در خارج کشور، با اسعاری که در کدام کشور وارد میشد با همه اسعار استفاده میکرد کارت ما. این بسیار شرایط خوب بود و حالا که بعضی شاید رقیبای ما معقول نشد که چرا این بیشتر رفت پیشتر رفته، شاید این هم هست. ولی از طرف دیگر ما باید ضعیفی نکنیم، ما باید ضعیفی نمیکنیم، ما هوشیاری میکردیم کردمان لازم بود و همین ریسکوی بانکی که میگن خوفای بانکی همین رو پیشکی فکر باید میکردیم. جناب پیرزاده، هنگام تعیین رهبریت موقتی سر و صدا ها بود که گویا شما یک مدت به خارجه رفته اید و احتمال دارد در صورت رنگ دیگر گرفتن کار دیگر بر نگردید. میخواهم دانم که واقعا شما در این دوره از آینده ناروشن بانک و خودتون به حیث صاحب ملک نگران بودید یا خیر؟ من در مدت 6 قریب که 7 ماهی که مدیریت موقتی بود در تاجیکستان قرار داشتم. شاید 2 سفر داشتم، این هم سفری کاری برای بهبودی بانک تقریبا 3 یا 4 روز رو در بر میگیرد، نه زیاده از این. یکی از مسکو بود، دیگری چین بود. سه سفر داشتم، یکی دیگه‌اش با دولت‌های ممالک عرب بود. همه سفرهای ما از هفته زیاد طول نکشید و در سفرم فقط کاری بانکی بود، گپ درباره جلب سرمایه بود و نگرانی از آن که ما نگران بودیم همچون صاحب ملک، فقط نگرانی از یک چیز بود که آیا این مردم کی پولش رو میگیرد. فقط همین نگرانی بود، دیگه نگرانی برای من نبود و من هیچ کجا از تاجیکستان رفتنی نبودم و نیستم هیچ وقت، چون که من از خودم باور دارم که من چیکار کردم. هر چی کردم در دوره تاجیکستان کردم. 100 بار دیگر که تفتیش کنن، 100 بار دیگر که اومده از نو گذارن، ما فقط وارد کردیم بر تاجیکستان، ساختیم در تاجیکستان، بنیاد کردیم در تاجیکستان. تشکر جناب رئیس. جناب رئیس، شما نیت دارید تا بانک اسلامی را یا که نظام بانک اسلامی را در تاجیکستان راه اندازی کنید؟
تا کجا به اجرای امر باور دارید؟ تشکر زیاد. من علاقه سال 2010 در یک سمینار خوبه که مدت 2 هفته طول کشید در مالزی اشتراک نمودم و از طریق کار با اینستای اسلامی کمتر برخوردارم هستم و یک تصورات خوبم دارم و ما از سال 2010 اینجانب سر کردیم در تمام قلمرو تاجیکستان که شعبه تاجیک صادرات و بانک رشد است ما اونجا یک شعبه اسلامی کردیم. یعنی چی معنا دارد؟ آهسته تیار کردن مردم با طرز اسلامی. به هر حال 99% مردم تاجیکستان مسلمان است، نوابسته از آن پرابلمایی که امروز وجود دارد و بسیاری مراجعت میکنن که بیاید ما با طریق اسلامی کار کنیم، ما مبلغ داریم، ما میخوایم مونیم در بانک و نمیخوایم ریبا پرسنت و فایز گیریم و ما این کار جاری کردیم با تشبوسی ما جناب ولی قانون قبول کرد که راه اندازی طرزی با طریق اسلامی کار کردی سیستم بانکی و این علاقه قانون هست 2 سال علاقه سپری شد. بانک رشد ما علاقه سر کرد تبدیل دهی بانک رو به بانک اسلامی. ما علاقه یک قسم مبلغش هم گذاروندیم، همان مشاوراش کار کرده استادن و خرسندانه که در بانک ملی هم دستگیری یافته ایستاده است و مشاورایی که کار بوده است 2 نفرش از بانک ما است، از آن جمله سردار اداره حقوق و سردار شعبه کار با اسلامی ما در اوجه هستند کار کرده هستند و ما 100% باوری داریم که همین وقتهای نزدیک بانک رشد با این طرز کار میکند و مبلغ‌های اسلامی جلب میشن. خب شما یک چهره نمایان در ساحه بانکی تاجیکستان هستید و درباره دارایی‌های تاجیک صادرات بانک هم شایعه‌ها یا سر و صداها زیاد است، از پل‌های هنگفت تا هواپیماهایی که این بانک در خارج کشور به اجاره داده است. بسیار میشود بگید که در اصل دارایی‌های شما چقدر است؟ تشکر زیاد. من دارایی تاجیک صادرات در عین زمان 4 میلیارد و 311 میلیون سومانی است. این معنای آن را دارد که من جوابی سوال میتیم که عهده‌داری‌های ما 1 میلیارد و 700 است. 1 میلیارد و 700 و 2 میلیارد زیاده از 2 میلیاردی که مبلغ موقتی از دولت گرفتیم. اگر 1/7 با 200 جمع کنیم 3,900 میشد. فرقش علاقه 400-500 میلیون است. و سهمیه‌های شما در خود این بانک چقدر است؟ زیاده از 80% سهمیه موقتا در دست دولت است. تقریبا 15-16% از ما است. عین زمان. جناب رئیس، همون که در میان مردم سر و صداها هست از این پل‌های هنگفت تا گفتیم هواپیماها، شما اینا را تصدیق میکنید؟ بله. نسبت اجاره هواپیما یکم که بانک هیچ وقت هواپیما نداشت. این یک شرکت لیزینگی بود که از بانک قرض گرفت، قرض هم نگرفت، گارانتی بانک می آورد و قرض این شرکت زیاده از 200 میلیون سومانی بود. امروز 30 میلیون مونده است سومون قرض در نزد بانک و یگان پرابلم ندارد، هر ما خودش پولش میسپرد. بله این شرکت 2 تیارش در خارج کار میکند و با واسطه لیزینگ مالیوی این تیارها فروخته شده است و آهسته پول به شرکت و از شرکت به بانک آمده است. از این پرابلم است. در مورد بانک رشد تاجیکستان چی میگوید؟ بانک رشد تاجیکستان یکی از بانک فرعی تاجیک صادرات بود و از اول سال علاقه مبلغش وارد شده از بعضی شرکت‌های دیگر و عین زمان حجت گذاری نسبت جداشویش رفته ایستاده است و شاید روزهای نزدیک یک بانک علاهیده اسلامی عمل کردنش در نظر است. جناب رئیس، در مورد بانک رشد تاجیکستان گفتیم. در گذشته این بانک مربوط به یکی از پیوندان رئیس جمهور بود، درست؟ امروز آیا پیوندان یا خانواده رئیس جمهور در همین بانک یا بانک تاجیک صادرات یگان سهمیه‌ای دارند؟ نه ندارند. امروز یگان سهمیه ندارند. این بانک ما خریدیم علاقه سال 2007 ما بانک گرفته بودیم. خب
تشکر میکنم. صحبتی بود با تاج‌الدین پیرزاده، رئیس ریاست تاجیک صادرات بانک. جناب پیرزاده یک جان تشکر برای صحبت صمیمی و شما موفقیت خواهان. تشکر زیاد. زنده باشید.